من وقتی شروع کردم به تدریس اینا، موضوعهایی که برای من دادن، درسایی که من بدم بیشتر تئوری بود. مباحثی مثلا تاریخ و هنر، نمیدونم نقاشی شرق و نشستم این تألیفاتی هم کردم، ولی عکس العملم نسبت به مخاطبم، شاگردام، زیاد خوب نبود. میدونم فضای خشکی هست و من مثل همین بحثی که حالا داریم میکنیم، من تصویر نمیتونم نشون بدم، اصلا نمیتونیم بحث کنیم. به خاطر در اون زمانها من اومدم تصاویر رو فتوکپی میکردم، پخش میکردم تو کلاس. بعدها سیستما عوض شد، تکنولوژی عوض شد، کامپیوتر و اینا و ویدیو پروژکتور و اینا رو خریدیم و من تونستم یه 2-3 مورد رو کار کردم. یعنی هم درسایی که میدادم همشو هم متن نوشتم، هم تصویر آوردم، هم برای این که بتونم هماهنگی ایجاد کنم بر اینها. مثلا یه موسیقی هم گذاشتم که اینو خیلی لطیف کرد کلاس های تاریخ و هنر رو. این هم از کجا ناشی شد؟ من در دوره مدیریت فنی خودم یه دوره پیش اومد که منو معاون آموزشی کردم. خب همین که 1 ماه گذشته بود گفتم خب بیا تو رو آموزش برو. اومدم تهران، همین کنار صداسیما، اونجا مرکز آموزش بود. تجهیزات سمی بصری رو ما اونجا آموزش دیدم. شاگرد اولم شدم بود، عکاسی بود و فیلم و اوپج و اینا رو یاد گرفت. خب وقتی کامپیوتر اومد من از این استفاده کردم، همون آموزش دیده بودم و اثراتش خیلی زیاده. خوشبختانه همین اطلاعات خیلی زیادی در مورد مثلا اروپا وجود داره، آمریکا وجود داره. مستنداتی رو من جمع کردم چه راحت تر میشد مثلا بچه‌ها باهاش ارتباط خیلی خوبی برقرار بکنن و موفقم بودم. و اینا به صورت خیلی شسته رفته مثلا مثل کمپانی‌های بزرگ نبوده، ولی به زبان خودمون راحت تر بوده. بعد من میتونستم مثلا فرض کنید نوشته‌ها رو رنگی بکنم که بتونه عناوین رو بیارم و با این عناوین شاگرده بتونه هضم بکنه. کتاب‌های آموزش ما غلط نوشتن، خیلی غلط‌های فاحش. من دارم کتاب همین سری رو در آوردم ولی حوصله ندارم بفرستم اونجا که بابا اینا رو اصلاح کنید. تو تاریخ ایران که نمیشه یه کتاب یه چیز نوشته، اون کتاب یه چیز نوشته. خب یه مدیریت مرکزیت وجود نداشته این کتابا رو با هم مچ بکنن. چه ببین آخه یه موضوع رو نمیشه گفت. غلط میدن، خیلی تصورات غلطی هست، تعبیرات، تعاریف غلطی هست که تفسیرهای شخصی شده و غلط تفسیر شده. از بچه‌ها میگن کدومشو بنویسیم، میگن بنویسید که درستش این هست، کتاب غلط کرده. اینجور نوشته. کتاب آموزش درس تو مثلا پایین نبایسته غلط داشته باشه. این هم یه بحث خیلی طولانی است که بشینیم باهاش صحبت کنیم که ما اصلا از لحاظ تفکر آموزشی کجا قرار داریم، در هنر چه کار بایستی بکنیم. اصلا تشریف ما چی است با هنر؟ ما شیوه های مثلا یونان رو پیش میریم، شیوه نگارگریمون رو پیش میریم، گذشته خودمون و مکتب ها رو میریم، کدومه؟ و همش هم ناقصه. ما هنوز نمیتونیم تو کلاس مثلا کتاب فیگوراتیو نوشته. خب کدوم مدل فیگور رو من بذارم اونجا؟ چی جوری بشینه این مثلا اندام رو ببینه؟
اگه ما میتونیم مثلا یه نفر لخت بیاریم بذاریم تو کلاس. امروز آموزش دانشگاه ها سطحش پایین اومده، چون خیلی راحت میرن تو دانشگاه. از راحت هم میتونن دران بیان بیرون. اینجوری نیست که راحت برن سخت بیان بیرون. اون یه مطلب دیگه. ما اون موقع سخت میرفتیم داخل واقعا. بعد سختم میخوندیم. یه تعداد دانشجو الان که داریم برمیگردیم تبریز 10-12 نفر اینجا نشستن جوونن. شما چه توصیه بهشون؟ اون آدم با تجربه دنیا نیما شید نامه‌هایی به پسرش میگه به کسی اعتماد نکن. بخونید. نیما به پسرش میگه اعتماد نکن. من اینو خونده بودم و اعتماد کردم. میگه اعتماد نکن. بعد میگم بخون. زندگی تو ساده تر کن. سبکتر کن. آزاد باش. آزادی در همون رهایی هست. من واقعا با بچه ها اینو میگم. با دخترها میگم. زیاد خودتون رو سنگین نکنید. پول و پله و ماشین و اینا زندگی نیست. واقعا نیست. من یه شبه میره. اون چیزی که میمونه زندگی رو تعریف کنید برای خودتون. ولی خیلی سخته تو ایران زندگی رو تعریف کردن. من قفطه میخورم برای یه زندگی خیلی از نقاشانی که مثلا تو فیسبوک دارم. هنرمندایی که کار میکنن عجیب غریب، مثلا یه سالونی داره برای خودش بوم میسازه، نمیدونم کارم میکنه، مشکلی هم نداره. نمیدونم این خوبه یا نه. حالا آدم در مشکلات میتونه خلاقیت داشته باشه یا راحت باشه. چی بچشم؟ هیچ. بیا رنگ آمیزی کن، مثلا یه کمی بازی کنیم با رنگ، تو مشکلی ندارم. و قرار نیست نقاشم مشکلات رو مطرح کنه. نه این نیست. من کلاس رو که اداره میکنم، درس میدم، همین صحبت ها رو میکنم. اثرگذار بوده. خیلی ها بعد مثلا همین SMS دوره شاگردی مثلا 5-6 سال قبل باز نوشته دلم برات تنگ شد. خب من ما هم خوشحال شدیم دلت برای ما تنگ شد. ممکنه خیلی ها آرزو کنن سیاست بشن و نمیدونم بدون من چی میگذره. شاگرده آرزوش اینه، میگم منو ول کن. اگه بخوای واقعیت ببینی اصلا از من نفرت پیدا میکنی. من آدم زشتی نیستم، آدم پلیدی نیستم، ولی رفاه ندارم، زندگی خیلی شادی ندارم برای تو آرزو کنی مثل من بشی.